بسیاری از پژوهش‌ها نشون داده که اگر ویتامین D3 ما در جیره کم باشه به این بیماری ممکنه دچار بشن. سلام. امروز میخوام در رابطه با سندرم افت تولید در مرغ‌های تخم‌گذار نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. سندرم افت تولید مربوط به آدنوویروس ها میشه. یک بیماری ویروسی است که با نام EDS یا Egg Drop Syndrome شناخته میشه و این نوع ویروس ها معمولاً از طریق آلودگی هایی که در مرغداری ها هستن وارد مرغداری میشن و از این طریق باعث کاهش افت تولید در مرغداری ها میشن. این افت تولید ممکنه 40 تا 100% هم در مرغ‌های تخم‌گذار اتفاق بیفته و همین خاطر ما نیاز داریم که بحث حفاظت زیستی و بیوسکیوریتی رو در مرغان تخم‌گذار جدی بگیریم، چون یکی از راه‌های انتشار و انتقال این بیماری رفت و آمدهای بیمورد اشخاص است که وارد سالن‌های مرغداری تخم‌گذار میشن و از این طریق آلودگی رو به داخل سالن‌ها انتقال میدن. مورد دوم در رابطه با آلودگی بحث گزندگان، حشرات، پرندگان اینها هستند که در اطراف مرغ‌های تخم‌گذار یا سالن‌های مرغ تخم‌گذار اینها پرسه میزنند و اینها هم یکی از عوامل بروز مربوط به آلودگی در سالن ها هستند. مورد بعدی بحث آبخوری ها و دانخوری ها هستند. آلودگی اینها باعث میشن که همین ویروس دوباره از طریق تهویه، از طریق فن ها و هواکش ها در کل سالن منتشر بشه. این هم یکی از مورد هاست. یا بیماری های عفونی که در مرغداری اتفاق میفته، در مرغان تخم‌گذار اتفاق میفته، یا بیماری لارینگوتراکیت یا بیماری تنفسی هست که اینها هم موجب میشن که عامل بیماریزایی در داخل سالن بیشتر بشه و همچنین بیماری های انگلی و مسمومیت ها اینها هم عواملی هستند که موجب میشن که در واقع با این بیماری بیشتر منتشر بشه در داخل سالن و اینها در واقع راه های انتشارش بودن که از طریق ناقلین حشرات انسان و از طریق واکسیناتورها ممکنه اتفاق بیفته. اما چه علائمی در مرغ‌های تخم‌گذار اتفاق میفته؟ یکی از مهمترین علامت‌ها و تظاهرات بالینی که در مرغ‌های تخم‌گذار اتفاق میفته بحث افت تولید و کاهش شدید تولید هست که این هم در اوایل تخم‌گذاری اتفاق میفته. مورد بعدی این هست که درصد تخم‌گذاریمون به 40% و در بعضی مواقع به 100% میرسه، یعنی اینکه کلاً قطع تولید تخم‌گذاری میشه در داخل سالن و این هم یکی از بزرگترین خسارت‌هایی است که ما در سالن‌های مرغ تخم‌گذار داریم. باید حتما اون حفاظت‌های زیستی رو به دقت رعایت کنیم. اما چه اتفاقاتی در خود تخم مرغ میفته و از چه راه‌هایی ما باید تشخیص بدیم که واقعا دچار این بیماری شدیم یا نشدیم؟ چون در بعضی از مواقع تشخیص این بیماری خیلی به ندرت اتفاق میفته و مرغدارا معمولا نمیتونن تشخیص بدن اون اوایل و شروعش رو. به همین خاطر از ظاهر بالینی و شکل در واقع تخم مرغ ها ما میتونیم تشخیص بدیم که ما دچار چنین در واقع بیماری شدیم و حتما باید سریعاً به درمان آن مشغول بشیم. تخم مرغ ها معمولاً پوسته میشن یا پوسته های خیلی نازکی تخم مرغ ها دارن یا اصلاً بدون پوسته میشن. دست که به تخم مرغ ها میزنید متوجه میشید که بدنه تخم مرغ بسیار شل هست، مثل اینکه در واقع مانند شبیه یک مایع و زرده‌ای در داخل اون هست و هیچ گونه پوسته‌ای در اطراف اون دیده نمیشه و یا اینکه زرده تخم مرغ‌ها کیفیتش خیلی پایین هست یا کیفیت خود پوست خیلی پایین هست. اینا علائمی هستند که در شکل تخم مرغ اتفاق میفته. ما از طریق اون شکل میتونیم تشخیص بدیم که داره یک اتفاقاتی در داخل مرغداری و سالن‌های مرغ تخم‌گذار اتفاق میفته. و اما چه راهکارها و درمانهایی رو ما برای پیشگیری داریم؟ اول گفتیم که باید اون حفاظت زیستی رعایت بشه، بیوسکیوریتی و بسیاری از موارد مربوط به
ضد عفونی ها، اینها حتما باید رعایت بشه. دوستان اینو جدی در نظر بگیرن. مورد بعدی بحث واکسیناسیون هست. سعی کنید که واکسن مربوط به EDS رو حتما دوستان زده باشن، به اضافه واکسن آنفولانزا، واکسن گامبرو و واکسن نیوکاسل. این 4 تا خیلی مهمه، حتما باید دوستان در واکسن زدن رعایت این رو داشته باشن، چون اینها هم عاملی برای انتقال هستند. نکته بعدی در رابطه با جیره غذایی هست. دوستان رعایت کنن جیره غذاییمون حتما باید بالانس شده باشه و بسیاری از پژوهش‌ها نشون داده که اگر ویتامین D3 ما در جیره کم باشه به این بیماری ممکنه دچار بشن و ضعف ایمنی داشته باشن و همراه اون حتما باید کلسیم و فسفر و منیزیم رو حتما اینها رو هم باید رعایت کنیم که بالانس شده باشن در جیره خودمون. اما همون واکسن ها چه زمانی زده بشن؟ بین هفته 15 تا هفته 19 حتما سعی کنید دوستان اون واکسن ها رو در اختیار طیور قرار بدید. اینها مواردی بودند که عزیزان باید در رابطه با EDS رعایت کنند یا کاهش تولید در تخم مرغ سالن های فارم تخم گذار. حتما باید این موارد رعایت بشه. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در رابطه با بحث EDS داشتید حتما کامنت بذارید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.